در واقع ما یک تیمیم که کار میکنیم و این رأس این تیم خانم دکتر هستن که بسیار با دقت و هوشمندانه این تیم رو هدایت میکنن. اثبات کردن که همه آلام و دردی که حالا یه سری بیماران دارن رو میخوان التیام بدن و خدا رو شکر موفق بودن. این که راحت میتونی ببندی. آره اون میبندی کمتر بشه. خیلی مکمل. من وقتی خانم دکتر رو به عنوان یه فرد موفق میبینم باعث میشه که انگیزه منم برای کار کردن بالا بره. انرژی مثبت میگیرم. هر روز که میام سر کار واقعا لذت میبرم و انگیزه دارم. کلا کارخونه ما کلاس تولید 100,000 رو داره که جزء محصولات مثل تجهیزات پزشکی به حساب میاد. مهمترین خصلتی رو که من رو به پیش میبره اعتقاد به کاری هست که شروع میکنم. میتونم یک آرمان و ایدئال تحقیقاتیم رو به اجرا در بیارم. در این سالن تولید دستگاه‌های مختلفی مستقر هست که از جمله یک دسته از محصولات بسیار با تکنولوژی بالامون رو ما در اینجا تولید میکنیم. بندآورنده‌های خونریزی هست که به شکل اسفنج‌های خاصی هست تولید میشه در اینجا و مستقیم برای بند آوردن خونریزی‌های شریانی میتونه مورد استفاده قرار بگیره. این اپلیکاتورها میتونه حتی برای جراحی‌های قلب، جراحی‌هایی که در کبد و عمق بیشتری داره تا 30 سانت، حتی برای جراحی‌های ENT وارد بدن بشه اون اپلیکاتور و پاشش پود انجام بگیره. دوران متوسطم رو در تهران به دبیرستان رفتم و قبل از پایان تحصیلات متوسطم به کشور انگلستان در واقع رفتم. تحصیلات عالیم رو در اونجا به پایان رسوندم. دکترام در بیوشیمی هست یا شیمی پروتئین به طور خیلی اختصاصی تر و فوق تخصص بیولوژی مولکولی دارم. از سال 1371 به ایران برگشتم و در دانشگاه صنعتی امیرکبیر مشغول به کار شدم. کار در واقع تحقیقاتی خودم رو به صورت مستقل جداگانه دنبال کردم. اینها مدارک تحصیلی من هست در مقاطع مختلف و ثبت اختراعات بین المللی که داریم که از اروپا گرفتیم، انگلستان، فرانسه، آلمان، دانمارک و ایرلند و نشون دهنده این هست که در واقع این محصولاتی رو که ما درست کردیم بسیار نوین بوده. در سال 2002 میلادی اینها به ثبت رسیده. از 1384 هم محصولاتی رو تولید کردیم بر مبانی تحقیقاتی رو که از دوران دکتران شروع کرده بودم و امروز در این مرحله هستم. اینجا واحد تهیه محلول‌های ضد عفونی کننده و محلول‌های ترمیمی ما هست، ژل‌های ترمیمی ما هست که محلول‌های ضد عفونی کننده ما دارای حساسیت بالایی هست، با تکنولوژی نانونقره درست میشه. 20 سال پیش اولین نمونه آزمایشگاهی درست کردم در آزمایشگاه شخصی خودم به این شکل بود که از پوسته سخت‌پوستان دریایی درست کرده بودم. تنها محصولی رو که باهاش
شرکت رویا کارخونه کیتوتک درست شد این فیلم بود. امروز محصولی شده با این مختصات که به شکل یک اسفنج بیولوژیک در اومده، اسفنجی که زیست تخریب پذیری بسیار بالا حتی در داخل بدن میتونه استفاده بشه. قدرت جذب 4000 برابر بیشتر پیدا کرده. میتونه کاربردهای مختلف برای بیماران دیابتیک، برای بیماران هموفیلی، برای خونریزی ها و غیره استفاده بشه. یک احساس غرور هم به من به عنوان یک محقق، حالا نه به عنوان فرض بفرمایید بنیانگذار این شرکت تولیدی، بلکه به عنوان یک محقق این احساس غرور به من دست میده که این توانایی رو داریم بیماری‌های بیشتری رو بتونیم درمان بکنیم. شاگردی در حضور خانم دکتر توی این مدت افتخار بزرگی برای من بوده. با توجه به جدیت‌هایی که نسبت به کار ما دارن و پیگیری‌هایی که انجام میشه واقعا قابل تحسین هستن خانم دکتر. در شرکت کیتوتک ما از خانم‌ها خیلی زیاد استفاده می‌کنیم. علت استفادهشون هم شایستگیشون هستش، ولی معمولا خانم‌ها دقت بالاتر و حوصله بیشتری دارند که روی پروسه‌های طولانی بتونن وقت صرف کنن. من خیلی خوشحالم که مدیر عاملمون خانم هستن. ما هممون دوست داریم مثل خانم دکتر بشیم. بسیار موفق میتونستن یه کارخونه رو تشکیل بدن که اصلا علمش دانش بنیانه. قطعا فکر میکنم اگر همکارانی رو که در استخدام شرکت هستند آموزششون رو خود ما انجام بدیم بسیار میتونه مثمر ثمر باشه. در این حال که به تجربه کاری بسیار احترام میگذارم، ولی تعداد زیادی از افرادی رو که اینجا میان و به اصطلاح به همکاران شرکت میپیوندند ترجیح میدیم که خودمون آموزش بدیم. اکثر نیروهای ما جوان هستند، خانم هستند و بودن افرادی که واقعا سابقه کاری نداشتن ولی خانم دکتر با روی باز اعتماد کردن و یکی از بهترین پرسنل کارخونه شدن و این اعتماد کردنشون به نیروی جوان واقعا قابل ارزشه. در سال 2014 در واقع در جورنال بریتیش جورنال آف نرسینگ محلول سیروسپت ما آگهیش به چاپ رسید و مقاله‌ای بود که طی مقاله‌ای که به این ژورنال داده بودیم و مورد پذیرش قرار گرفت و در کنارش این محصول رو هم که حاصل اون مقاله، نتایج اون مقاله حاصل استفاده از این محلول بود به چاپ رسوندن. الان هم با چندین کشور مهم سر و کار داریم، صادرات جدی میکنیم. شعبه شرکت در آسیای جنوب شرقی راه اندازی شده و این افتخار بزرگی هست برای ما و فکر میکنم پتانسیل بین المللی شدن رو به صورت جدی داریم وقتی شرایط جهانی در بعد از این تحریم ها یک کمی آرامش پیدا بکنه. هر کدوم از این هایی که پر میشه حس من این است که یک زخم داره خوب میشه، یک گروه میکروب های خطرناک داره پوشیده میشه. برای من یک احساس خوشایندی هست که ما داریم مقابله میکنیم با نیروهای مخربی که میتونه سلامتی انسان رو به خطر بندازه.